باید با بابام حرف بزنی. چه حرفی؟ همین که میخوای با هم ازدواج کنی. آخه من چی دارم مگه که بر اساس اون حرف بزنم؟ عشق تو داری مامان؟ ببین ما میخوایم در مورد مشکلت حرف بزنیم عزیزم. اینو بفرست بره. اون دختره نامزدشه. بابا تا وقتی حلقشونو پس ندی فکر میکنن گردن من حق داره. هیچ کس حقی گردنت نداره بچه جون. هیچ اعتمادی به حرفش نیست. ماها جونمونو برای حرفمون میدیم پسر. قبل از اینکه تصمیم تو رو گوش بده خودش تصمیمشو گرفته. بفرما آقا محمد شفیع، کسی هیچی بهت نمیگه؟ سفر چطور بود؟ خوب نبود. رسمی نبود واسه همین؟ خب خیلی احساسی بود. نوستالژی؟ معلومه. نصف زندگیم اونجا گذشته. واسه همین اون نصف دیگه زندگی تو یادت رفته؟ دلم برات تنگ شده. دروغه. نه یه پیام دادی نه یه زنگ زدی، تازه گوشیت هم خاموش بود بابا. نه بابا، مامانت گفتش که تو اونجا با هم دیگه که چی؟ حال فامیلات چطوری؟ خوب نیست. باهاشون حرف زدی؟ حرف؟ اصلا نمیشه باشون حرف زد. رفتم و هیچی پیش نرفت. یعنی حلقشونو پس ندادی اصلا؟ عزیزم بذار نفسم بالا بیاد. بابا بگو دیگه، حلقشونو پس دادی یا اینکه نه؟ فرصتش پیش نیومد. من چی کار میکردم؟ همین که رفتم مادر جان بیهوش شد و به هوشم نیومد. منم برگشتم. یعنی با هیچکی حرف نزدی اصلا؟ برای چی نگرانی؟ مگه دارم میبرمت اونجا؟ چرا نگران نباشم بابا؟ بابا تا وقتی حلقشونو پس ندی یا فکر میکنن گردن من حق دارن. هیچ کس حقی گردنت نداره بچه جون. چه حلقشون جیب من باشه چه با خودشون. آروم باش. یکم خستگی در کنم میام حرف میزنیم. تو اصلا حواست هست شفی؟ معلوم هست که چی کار کردی؟ تو آرزوهات، دلخوشیات، آرامشت، همه چیو برای اون مادرجان خرج میکنی. اصلا همش رو تو قبر برادر ناتنیت گذاشتی. بهت گفته بودم اونجا نرو. ازت همچین کاری بر نمیاد. هر چی دلت میخواد بهشون بگو. هر چقدر دوست داری باهاشون دعوا کن. مگه چی کار میتونم بکنم؟ اون قیصرم حرف مفت زد. برو علیه شکایت کن. ولی نه، پاشدی رفتی اونجا، حرفی هم که باید میزدی و تازه قبول کردی و برگشتی. وای، آخه تو چت شده؟
تو یه دولت رو میچرخونی، سیاست گذاری. اون سیاست مداری که تو کل دنیا معروفن، همشون تو مشت خودتن، به حرف تو هن. با چنین جایگاهی تو دولت داری کار میکنی، بعد با یه بشکن مادر شکست خوردی و جلوی اون پسره بی همه چیز سر خم کردی. شعلا بسه. خودم انقدر از تو داغونم که فکرشم نمی کنی. تو هم داری هی نمک به زخمم می باشی. الان چی آرومت میکنه؟ چی بگم که برات تسلی باشه؟ این که زمین، پول یا مقام نیست که بخوای ضرر بکنی جبران شه. بحث یه عمر زندگیه، این دائمیه. اینطوری هم نیست بابا. حالا مگه دخترم رو گذاشتم تو طبق و فرستادم؟ اونا هم الان دیگه مثل قبل نیستن. همه چی عوض شده. پسرشون تو چیم داره پزشکی میخونه. مشکلی هم با درس خوندن هوری ندارن. بعد ازدواج هم هر جا دلشون بخواد میتونن برن. به میل خودشونه. باشه. عروسی دخترت مبارک باشه. برم یه خبر خوشو بهش بدم. از اون طرفم هیچ پسری نیست که در سطح هوری باشه. میخواد شاهمیر باشه یا هر کس دیگه. ولی کی میتونه با قسمت بجنگه؟ اگه قراره بختش این باشه ما چه کاری از همون برمیاد؟ این ربطی به قسمتش نداره. این از ضعف توه شفی. به جای اینکه پدر باشی شدی یه پسر برادر و دوست دهنبین که میخوای گذشتت و دختر جبران بکنه. آره من ضعیفم. خیلی هم ضعیفم. ولی تو این دنیا هیچ مدرکی، هیچ مقام و هیچ پستی نمیتونه اون بچه رو از درون من نجات بده که تک و تنها کنار رودخونه وایساده و داره نگاه میکنه که زندگیش رو سیل میبره. هیچ اعتمادی به آدمای دولتی نمیشه کرد. روی صندلی که میشینن یه چیزی میگن، روی صندلی دیگه یه چیز دیگه. خیلی ذاتشون خرابه، منافقن. خیلی مطمئن حرف زد و رفت. باید کتبی بنویسه مادر. زیر هر چیزی میتونه بزنه به جز نوشته خودش. ببین پسرم، تو فامیلایی که از بچگی با همن یه حرف و حدیثایی پیش میاد. اونم که چندین سال دیگه پا شده رفته شهر، بزرگ شده و دیگه کاری به آدمای محلش نداره. بذار ببینم مگه اون یکی خواستگاره رو ندید؟ اون آدم کشته شد. من کسی رو نمیکشم، کار رو به سرانجام میرسونم. آره معلومه. کسی که همچین خونه‌ای بسازه از این کارا هم میکنه. میدونی روابطی که بخوان به زور ایجاد بشن یه عمر آدمو میسوزونن قیصر. شما اصلا نگران وصیت بابا نیستین؟ باباتو بیشتر از من دوست داری؟ پس منظورتون از این حرف چیه؟ این که بدهی نیست که بری برای پس گرفتنش با مردم بجنگی. اون قضیه که طی شده است آقا. دیگه شماها برای چی دارین به این برکت بی حرمتی میکنین؟ مادر جان شما هم باید تاریخ رو تعیین میکردین. اینطوری هم نیست. نمیخوایم که زمین بخریم. بحث وصلت و ازدواجه. اگه فردا دخترشو به عقد یکی دیگه در بیاره اون موقع میخواید چیکار کنید؟ فکر کردی فقط خودت عقلت میرسه؟ یعنی اینقدر بدبخت شدم که قولشو به من بده بعد دخترشو به یکی دیگه بده؟ همه یه فک و فامیلو برمیدارم و میرم تو خونش بس میشینم. میخوام ببینم اون موقع میخواد چی کار کنه.
اینجا جای منه. پاشو از اینجا. اینجا مدرسه ابتدایی نیست هوری. برو یه جای دیگه برای خودت پیدا کن. بهت گفتم اینجا جای منه. پاشو از اینجا. چرا؟ مگه اینجا ارث باباته؟ جای من. جمال، بهش بگو از اینجا بلند شه. تو که میدونی من اینجا میشستم. داری آبرو ریزی میکنی. تو داری آبرو ریزی میکنی. هی، اونجا چه خبره؟ چی دارید میگی؟ آقا، این صندلی منه. من همیشه اینجا میشینم. مهم نیست. یه جای دیگه بشین. ولی استاد احمد گفتن که اینجا باشم. گفتن جای دیگه ای نشینم اصلا. باشه، تو کلاس ایشون بیا همینجا بشین. ولی تو کلاس من میتونی هر جای دیگه ای بشینی. میخوام با بابا حرف بزنم. الان خوابیده. اینقدر زود؟ آره، حالش خوب نیست. دیشبم نخوابیده. مامان خیلی دلم شور میزنه. یعنی بابا واقعا باهاشون حرف نزدی؟ ببین، تو که میدونی اونا چقدر برای بابات عزیز هستن. اون زنم که مامان این قصه رو دارم از بچگی میشنوم. خودم میدونم کامل. این قصه نیست هوری. همه شخصیتاش زنده‌ان با همه ارزش‌های اجتماعی، احساسی و فرهنگیشون. الان منظورتون چیه؟ چی میخواید به من بگید؟ یعنی این که بابای تو توی اون خونه بزرگ شده. اون زن از مادرم براش عزیزتره. چطوری میتونست انگشتر رو بهش بده و برگرده وقتی اون بیهوش بود؟ مامان نکنه خودشو الکی به بیهوشی زده که بابا انگشتر رو بهش نده و برگرده خونه. آره خب هر چیزی ممکنه. گفته بودم که آدمای خیلی عجیبی هستن. ممکنه که این قضیه رو خیلی جدی بگیرن. ولی من الان از اونا جدی ترم مامان. اگه بابا نمیتونه انگشتر رو بهشون پس بده، خودم میرم و بهشون پس میدم. داشت به چی میگفت؟ انگار یه چیزایی دستش اومده. باش. معلومه خب. خب بیشتر از من بهت نزدیکه. همه قصه هات، مشکلاتت، همه مسائل تو به اون میگی. چطوری میتونی ازش مخفی کنی؟ خیلی بد کردی شفیع، خیلی بهش بد کردی. مثل یک کبوتر آزاد فرستادیش تو آسمون پر بزن و یه دفعه گرفتی کردیش توی قفس. به من میخندیدی، با من دعوا میکردی، مسخرم میکردی وقتی بهت میگفتم اینطوری تربیتش نکن. همون حدودی رو براش بذار که بقیه دخترامون دارن، ولی کو گوشش شنوا. تو هم وقت گیر آوردی ازم انتقام بگیری؟ همیشه منو دشمن خودت میدونستی. خب باید کمکم کنی دیگه. بعد داری یقمو میگیری؟ کمک؟ چطور میتونم کمکت کنم؟ خودت دستمو کوتاه کردی. دخترایی که تو بغل بابا بزرگ میشن انگشتشونو میگیرن و راه رفتن یاد میگیرن، دست تو دستشون میذارن و به سن جوانی میرسن. دیگه کجا به حرف مادرشون گوش میدن؟ برای همین همش بهت میگفتم انقدر لیلی به لالاش نذار. بذار منم یه تو بهش بگم که بتونه ازم حرف شنوی داشته باشه. من چه میدونستم که یه همچین روزی هم میاد. شاهمیر اگه شاهزاده هم باشه دخترها حق دارن قبولش نکنن، میفهمی؟ دختر تو حوری هم که ازش سرتره.
و حتی مادر جانم که باشه تو همه خانواده ها یه جور با دختر رفتار میکنن. دختری که تو پر قو بزرگش کردی باید از این به بعد سیاه بخت شدنشو ببینی. استاد میشه بیام تو؟ بله بفرمایید. اینجا جای منه. پاشو از اینجا. اینجا مدرسه ابتدایی نیست هوری. برو یه جای دیگه برای خودت پیدا کن. بهت گفتم اینجا جای منه. پاشو از اینجا. چرا؟ مگه اینجا ارث باباته؟ جای من. جمال بهش بگو از اینجا بلند شه. تو که میدونی من اینجا میشستم. داری آبرو ریزی میکنی. تو داری آبرو ریزی میکنی. هی اونجا چه خبره؟ چی دارید میگی؟ آقا این صندلی منه. من همیشه اینجا میشینم. مهم نیست، یه جای دیگه بشین. ولی استاد احمد گفتن که اینجا باشم. گفتن جای دیگه ای نشینم اصلا. باشه تو کلاس ایشون بیا همینجا بشین، ولی تو کلاس من میتونی هر جای دیگه بشینی. برای چی اومدی ور دل من؟ برو پیش همون بشین دیگه. هوری من پیشش نشستم. اون خودش اومد کنارم نشست. میتونستی بگی نشینه. چطوری بگم نشینه؟ کلاسه ها. خب خودت پا میشدی یه جا دیگه میشستی. چطوری؟ خودت میدونی از روز اول اونجا نشستم. هوری بعد کاری که من کردم بقیه چه فکری میکنن؟ آره درسته. یکی دو نفر تیکه انداختم بهم. خب واسه چی هنوز اینجا پیش من وایسادی؟ برو. مردم متوجه میشن جمال. اون وقت بیشتر بهت تیکه میندازن. من که گفتم برو جمال. برو تو آبروت نرفتی. تا دیروز که هی کرم صدات میزدن هیچ مشکلی نداشتی. الان که مردم اسم منو میارن یه دفعه واسط مشکل ساز شد. اول خودت بهم گفتی کرم. میدونی چیه؟ ازت متنفرم. باشه از این به بعد نمیذارم کسی بشینه. قول میدم. بعد اگه یکی پیش من نشست چی؟ فکشو میارم پایین. الو از وقتی رفتی نه یه زنگی زدی از حالت بگی نه حال مادرتو پرسیدی. خب آخه دیشب خیلی دیر رسیدم. گفتم شما حتما خوابیدین. خواب کجا بود؟
از خوشحالی اصلا خوابم نمی برد. بگو ببینم، با عروسم حرف زدی؟ مادر جان، من که گفتم خیلی دیر رسیدم، نتونستم با کسی حرف بزنم. باشه، گوشیو بهش بده. آخه اونم الان خونه نیست، بعدا خودم زنگ میزنم تا با هم دیگه صحبت کنید. باشه، وقتی که اومد با هم دیگه بشینید و تاریخو مشخص کن و خبر بده. ما اینجا همه کارا رو انجام دادیم. یه جوری حساب کن که 4-5 روز دیگه همه چی ختم به خیر بشه. ما هم بتونیم زودتر به بله برون برسیم. یکم دیگه بهتون زنگ میزنم مادر جان. من که هرچی باید میگفتم و گفتم. بقیه صحبت ها رو شما خودتون با هم حل کنین. باشه؟ باشه مادر. خداحافظ پسرم. چی شد؟ چی داشت میگفت؟ هفته دیگه دارم میان برای بله برون. شفیع، کاش قبول نمی کردی. خب هنوزم وقت هست، بگو دخترم قبول نکرد. حس میکنم دوباره بغل یه سیل وایستادم، ولی معلوم نیست که این دفعه بخواد چی ازم بگیره و با خودش ببره. عشقمو یا آبرومو. ببین جمال، باید با بابام حرف بزنی. چه حرفی؟ حرف منو خودت دیگه. نفهمیدم. متوجه نشدم. همین که میخوای با هم ازدواج کنی. ازدواج؟ پس همین جوری داری با هم وقت میگذرونی؟ نه اصلاً. ولی این ازدواج. خیلی خوب، باشه. پس میخوای به بابام چی بگی؟ سلام عرض شد، من دوست پسر دخترتون هستم. آره؟ نه هوری، ببین وقتی وقتش برسه من صحبت میکنم، باور کن. وقتش رسیده؟ هوری اینقدر زود؟ آره؟ آخه من چی دارم مگه که بر اساس اون حرف بزنم؟ هیچی. عشق تو داری. ازدواج که فقط با عشق پیش نمیره. باید خیلی پول تو جیبم باشه. باشه، پس تو همینجا بشین و پول درار. من دارم از زندگیت ببین میرم. هوری دستگاه مشترک مورد نظر خاموش می باشد. مادر جان، میگم گوشی عمو شفیع خاموشه. بفرما. آقا کجا رفته؟ رفته راحت نشسته روی صندلیش. من نگفتم باید بهش بگیم مکتوب بنویسه؟ هیچ اعتمادی به حرفش نیست. ماها جونمونو برای حرفمون میدیم پسر. اجدادت هیچ وقت تو زندگی برای داد و ستد یه خطم ننوشتن. رو خاک حساب کتاب میکردن. با نفر مقابلشون مینشستن رو زمین. وقتی هم به تفاهم میرسیدن
همه رو پاکش میکردن و وای میستادن. همه چی به اعتبار حرف پیش میرفت، حتی تا اون طرف محل. ولی مادر جان، خون اجداد من که تو رگ این نیست، خون یکی دیگه است. حالا تو چی میخوای؟ میخوای خونه بی سر و پا رو با خون اجدادیت قاطی کنی؟ برای چی اینقدر ازش طرفداری میکنی؟ از اون نه. دارم از پسر خودم طرفداری میکنم. نمیخوام پسرم برای تعصب تو بدبخشه. برای تعصب من دارم براش غیرت به خرج میدم. اون دختره نامزدشه. مثل اینکه یکی دیگر رو برای پسرش پسندیده. داداش شفیع از رو مجبوری قبول کرد. از عشق شما مادر جان. داری نصیحتم میکنی؟ ها؟ درسته به دنیا نیاوردمش، ولی بزرگش که کردم. من خودم خوب میدونم که برای چی قبول کرده. اون اگه سرشم بره از عشق به من دست نمیکشه، حتی اگه دخترشو فراموش کنه. بیا تو بشین، من میام. مامان بابا کجاست؟ اینو برای چی با خودت آوردی؟ یعنی چی؟ ببین، ما میخوایم در مورد مشکلت حرف بزنیم عزیزم. اینو بفرست بره. اینم اومده در مورد مشکلم حرف بزنی؟ این مشکل خانواده خودمونه. قرار نیست جلوی همه مطرحش کنی. مامان، منم واسه همین آوردمش اینجا که قبل از اینکه به همه این موضوع بگیم اول با خانواده‌ام مطرحش کنیم. دخترت مشکلتو حل کرد شفیع. قبل از اینکه تصمیم تو رو گوش بده، خودش تصمیمشو گرفته. دست جمالو گرفته و اومده پیشت. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.